حتما تا آخر ویدیو رو ببینید. میخوام یه اسکلت 2 میلیون ساله رو بهتون نشون بدم. با من شهرزاد قصه‌گو همراه باشید. این قسمت شروع موزه ملیه که مربوط میشه به انسان‌های اولیه که حدود 2 میلیون سال پیش وارد ایران شدن. بچه احتمالاً اگه شما هم یکی 2 میلیون سال پیش بودید یه همچین هدیه‌ای از پارتنرتون باید میگرفتید. دندونای کفداره. اسکلت یه خانومیه که تقریباً 7000 سال قدمت داره و تقریباً چند سال پیش توی منطقه مولوی این اسکلت رو کشفش کردن. بچه هولوش تقریباً 5500 سال پیش این کوره های سفالپزی توی شهر شوش اختراع میشه که قبل از اون سفالا رو زیر زمین میپختن. از این قسمت موزه شروع دوران ساسانیه. اتفاقات مهمی که تو دوران ساسانی اتفاق افتاد رسمی شدن آیین زرتشتی بود، ایجاد استحکامات دفاعی در مرزهای ایران بود، طراحی و ساخت سیستم‌های آبرسانی و سدسازی بود، ایجاد مراکز سکونتی با پلان‌های از پیش تعیین شده بود و تلاش برای گسترش مرزهای ایران به زمان هخامنشی. اونجا تا اینجا میدین چقدر طول کشیده؟ 2000 سال ناقابل. مگه میشه ایرانی باشه راجع به دوران هخامنشی چیزی ندونی؟ بریم وارد دوران هخامنشی بشیم. این نقش برجسته که اول در پلکان شمالی آپادانان قرار داشت، بعداً به خزانه تخت جمشید منتقل میشه. این نقش یکی از مهمترین نمونه‌های هنر هخامنشیه. خشایارشاه رو نشسته بر تخت نشون میده که پشت سر اون جانشین شاه یک روحانی، یک سلاحدار و 2 نگهبان ایستادن. این کتیبه که با خط میخیه به دستور داریوش نوشته شده که تو اون نحوه ساخت و متریالی که برای ساختن تخت جمشید استفاده شده رو گفته. من داریوش هستم، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه مردمان، شاه روی این زمین، پسر ویشتاسپه هخامنشی. و داریوش شاه میگوید اهورامزدا بزرگترین خدایان مرا آفرید. این شهریاری را برای من ساخت، این شهریاری را به من داد. بزرگ، زیبا، با مردان و با اسبان. و به خواست اهورامزدا پدرم ویشتاسپه و پدر بزرگم ارشامه هر دو زنده بودند هنگامی که اهورامزدا مرا روی زمین شاه کرد. کاخی که من در شوش ساختم از دوردست موادش آورده شد و در عمق زمین کنده شد تا جایی که به سنگ برسد. وقتی که کاملا کنده شد روی شن پایه هایش ساخته شد. روی این شن کاخی ساخته شد و ستونهای سنگی که در اینجا کار گذاشته شدند از ایلام آورده شدند. تراشکارانی که سنگ را کار گذاشتند از یونانیان بودند و زرگرانی که زرگری کردند و مردانی که چوب کار کردند از مصریان بودند و مردانی که خشت زدند از بابلی ها بودند و مردانی که دیوارها را تزیین کردند از مادها و مصریان بودند. هر آنچه کردم آن را به کمال کردم، به خواست اهورامزدا کردم. اهورامزدا مرا بپاید تا همه کارها را به انجام برسانم.